اگر نوبت هم باشه نوبت بیت کوین و ایتریوم است که فعلا رشد باید بکنه. بازار امریکا سعودی است، نزدیک به ایتیج جدید خود هستند. طلا ایتیج زد، دلار ضعیف شده، نزدق نزدیک به ایتیج خود است. فقط بیت کوین 30% 40% پایین خود نگاه کردن. و در این ویدیو میخوام برات بگم که اگر فعلا سرمایه گذاری نکنی یک اشتباه بزرگ انجام میدی. البته بازم براتون بگم که من خودم سرمایه گذاری کرده هستم و من خودم ریسکش قبول کردم. و اگر شما نمیخواین که صاحب پول شوین و یک پول خوب از کریپتو بسازین، این ویدیو برای شما نیست و میتونین که ویدیو رو دقیقاً نبینینش. به خاطر اینکه من در این ویدیو برای شما چیزایی رو میگم که واقعا کسی در مورد اقتصاد، در مورد ترید، بازارهای مالی بفهمه، میتونه که یک خبر یک تحلیلی که من برای شما انجام میدم شما را وادار به خرید بکنه. اگر فکر میکنین خریدن ارزهای دیجیتال شما را غریب تر میسازه، لطفاً ویدیو مرا نبینین که ویدیو برای شما نیست. ببینید هر سایکل، هر بازارهای مالی نمیشه که برای همیش نزولی باشه. فرض بکنین شما که بیت کوین نزولی است، ماها سالها مثلا نزولی روان باشه، یا هم که بیت کوین سعودی باشه سالها ماها روزها. امکان نداره. انسان نمیتونه که روزها ماها خوشحال باشه یا غمگین باشه. هر چیز در تغییر است. پس بیت کوین و ارزهای دیجیتال و همه چیزهای دیگه هم تغییر داره. مثل از اینکه نزدق ببینیم، درست است که روان سعودی ولی یک پول بک هم ما داشتیم، باز سعودی باز پول بک، باز سعودی باز پول بک. همچون اگر بریم داخل S&P 500 ببینیم نزدیک به ایتیج خود است. روانش به شکل سعودی بود، سعودی اینجا، سعودی نزولی در دل بازار سعودی بازار نزولی هم شکل گرفته. یعنی به این مناسبت که اقتصاد امریکا رو به رشد است. وقتی اقتصاد رشد باشه S&P 500 و معنای از این که 500 دانه کمپانی بزرگ آمریکایی یک جای شده و سهام خود فروختن، یعنی تماشا یک جای شده و یک بخش مثلا تو $100 میخری با جز یک تنها بالای تسلا بنوزی بالای 500 کمپانی میریم اندازی. یعنی نشان ده که 500 کمپانی آمریکایی رو بالا روان هستن و ما و شما اینا میفهمیم که بیت کوین تعقیب میکنه بازار آمریکا را. و همچنان ببینین خانواده ترامپ، خود ترامپ که چقدر کوشش داره به خاطر بیت کوین و ارزهای دیجیتال. پس به این مناسبت که بازار آمریکا زمانی که اقتصادش خوب میباشه جی دی پیش اومد مثلا 14 چند درصد بلندتر از توقعات بود. یعنی به این مناسبت که عاید آمریکا بالا رفته، S&P 500 بالا رفته، نزدق بالا میره، نمیفهم دلار رو به نزول است. ببینین روند روزانه دلار است. دلار چند هفته گذشته تا به حال تقریبا 2.62% ضرر داده، یعنی ارزش خود در بازار جهانی از دست داده. وقتی این منطقه از دست بره به این مناسبت که روند دلار نزولی میشه و روند دلار هم نزولی شد. 1.79% بازار دلار ارزش خود از دست داد داخل مارکت تمام دنیا. اوکی، پس چی شد؟ نزدق به جایش رفت بالا، S&P 500 از اینجا رفت پس دوباره بالا. خب چرا بیت کوین رفت بالا؟ پس بیت کوین فقط نزولی شده رسیده. اینجا متوجه میشیم که پشت پرده کدام دستکاری وجود داره. تمام بازارهای مالی از جمله طلا، مثلا بیت کوین طلای دیجیتال میگن، طلا بلند میره، S&P 500 بلند میره، نزدق بلند میره، تنها کریپتو پایین رفته رسیده. خب بفهمم که دستکاری است. حالا اگر دستکاری نباشه، یعنی دستکاری صرافیان نباشه، کی است؟ پس به این دانه ها رو ببینید. دانه های بیت کوین رنگ نارنجی قیمت نشون میده و رنگ سبز هم دانه های بیت کوین داخل صرافیان نشون میده. از سالهای قبل گذشته اگر ببینید 2024 9 جنوری که چند روز بعد جنوری میاد 2026 میاد که 24 دو سال قبل میشه، از اون زمان تا به حال دانه های بیت کوین کم شده داخل صرافی. فعلا 2.49 میلیون دانه بیت کوین ما داریم که زمان داشتیم 3.43 میلیون داشتیم. دانه ها کم شده است و همچنان قیمت پایین رفته. زمانی که دانه ها کم میشه قیمت باید بالا بره، ولی نمیشه. چرا؟ به خاطر که نمیفهم دیگه دستکاری بازار نمی است. اگر ببینیم کوین بیس 22000 دانه بیت کوین در 30 روز گذشته خارج شده، 7 روز گذشته 4000 دانه، 24 ساعت گذشته 6000 چند دانه داخل بایننس ورودی داشتیم. در کل اگر ببینیم در یک ماه گذشته 40000 دانه بیت کوین خروجی داشتیم. در 7 روز گذشته در کل صرافی‌ها 4000 دانه بیت کوین دخولی داشتیم و در 24 ساعت گذشته 7755 دانه بیت کوین خروجی ما داشتیم. پس نشان دهنده از این است که خروجی‌ها زیادتر از ورودی‌ها داخل صرافی ارز دیجیتال است. قیمت هم پایین میاد، دانه هم و واحدهای بیت کوین هم داخل صرافی‌ها پایین آمده است. به این مناسبت که ما فقط منتظر هستیم که یک خبر خوب، یک چیز فقط بازار حرکت کنه رو بالا. حالا فرض بکنیم که قیمت رو بالا بره. به این معنی نیست که بره مثلا عاجل که ایتیج بزنه و عاجل که یک جای بره که ما شما را کلگیر پولدار بسازه. یکی از مناطقی که بازار بتونه اینجا واکنش نشون بده مناطق هست که اینجا برای شما رسم میکشه میشه. به هر دلیل بازار بیا قیمت 74000 73000 75000 ببینم، من برش خریدار هستم. به خاطر منطقهش به نظر من منطقی است که باید من خرید بزنم اینجا. چرا من باید اینجا خرید بزنم؟ به خاطر که منطقه تقاضا برای بیت کوین است. بار قبلی 2 بار بازار اینجا واکنش شده و رو بالا روان بوده و اینجا منطقه عرضه بوده تبدیل شده به تقاضا تبدیل شده به تقاضای دوم. اگر اینجا شکستانده شود و پایین
وقتی اقتصاد امریکا هم خراب شود نمیفهم S&P 500 جام نزولی شود طلا هم نزولی شود همگیش بعدش میگم که اوکی من دیگه از بازار برآمدم برای چند وقت مثلا سکوت میکنم دیگه چیز کار انجام نمیتونم میرم فقط شورت باز میکنم پوزیشن های سل شورت میگیرم و این زمان نمیشه زمانی که من ببینم که بازار پایینه ولی در حال حاضر من منتظر هستم اینجا یک بازار واکنش نده یا فقط از اینجا شروع بکنم بالا رفتن چگونه میفهم که بالا رفت اینجا بیا بازار یک سطح معاملاتی جدید برای خود ثبت کنه مثلا از اینجا رشد کرده دوم پایین ولی موج بعدیش باید بلندتر از این باشه اینجا بسته کنه 100,000 پس دوباره مثلا قیمت های 94,000 93,000 92,000 پس از اینجا رشد بکنه این گردنه که اینجا هست را بشکنن رو بالا من میتونم که شروع بکنم با خرید بیشتری بیت کوین که میتونه قیمت های بلند و بلندتر را ببینه. حالا اگر منصفانه در نظر بگیریم که قیمت میتونه تا کجا بره مثلا استراتژی کلاسیک دارین یا پرایس اکشن کلاسیک دارین شما میتونین اینجا خیلی قشنگ متوجه شین هفته‌وار بکنم چطور مکمل ما پاک بکنم ما در هفته‌وار اینجا ببینید سر و شانه داریم اینجا سر است و اینجا شانه دوم باید شکل بگیره و شانه دوم اگر شکل بگیره بازار به این اندازه که مثلا اینجا بر شما نشان داده میشه و می اندازه میتونه که پوینت به یعنی قیمت چند ببینید قیمت $52,000 آمریکایی ببینید ولی در بعدن است بازار فعلا چند هفته است که نزولی از 32% واکنش منفی نشان داده یعنی بازار میتونه که یک نفس دیگه بکشه تا به قیمت 110,000 110,000 112,000 و از اینجا برای ما بگه که ما میخوایم گردن را پوره بکنم یا که از اینجا میخوایم که قیمت بلندتر و بلندتر را ببینم و روند سعودی ما ادامه دار باشه ما منتظرش می باشیم فقط که بازار چیکار انجام میده و با اون شکلی که بازار انجام میده میریم ما پوزیشن باز میکنیم ولی فعلا ما خوشبین هستم برای بازار که بازار میتونه از اینجا رو بالا سعودی شوه و اولین جایی که من برم سیو سود بکنم قیمتای اینجا می باشه قیمت 1,7,000 می باشه که اینجا من سیو سود میخوایم بکنم و اگر دیگه هم بالا رفت ایتی جدید 1,25,000 است به 1,29 28 اینجا و ایتی دیگهش من مثلا خالی میکنم والتای خدا و همچنین اگر بریم بالای ایتریوم بریم ایتریوم هم عین شکل است وقتی بیت کوین بالا و پایین میره ایتریوم عین شکل کار انجام میده من دقیق خوب برای خرید ایتریوم است 3-4 دانه ایتریوم دیگه باز دوباره خریدم و همچنین داخل صرافی وکس ما برای شما مونده بودم لیمیت و لیمیت پاک کردم مکمل خریدمش مارکت امروز خریدمش یعنی نمی چند ساعت پیش مکمل خریدم از صرافی وکس اگر شما میخواین ثبت نام بکنین لینکش در دسکریپشن است برین ثبت نام بکنین هم فیوچرز بازی میتونین اونجا کرده و هم اسپات فیس کمتر میگیره از دیگه صرافی ها کرده و صرافی خوب برام است میتونیم که بالاش اعتماد داشته باشم ما خودم و اونجا خرید زدیم و منتظر هستم که لگ حرکتی بعدی ایتریوم آغاز شه ما یک سود مثلا فرض کنید اینجا یک لگ حرکتی و اینجا هم دو لگ حرکتی باشه قیمت $5,500 آمریکایی میشه و $5,500 آمریکایی شه ما که اینجا خریدیم تا به اینجا چند درصد 91% فایده میکنم اگر ما $50,000 $10,000 خریده باشم اینجا میتونم $20,000 بسازم یا نزدیک به $20,000 بسازم میشه $1,000 خریده باشم اینجا میشه $1,800 آمریکایی میشه ریسک کمتر داره و یک اسست خوب از برای خرید بیت کوین در بازار آمریکا هم میبینیم روندش آساسا به نظر من تغییر میخوره اینجا منطقه تقاضا برای بیت کوین خواد بود و منطقه خواد بود که اینجا مثلا بازار گپ معاملاتی داشت گپ معاملاتی خود بسته کرد و فعلا هم منتظر هستیم که پس دوباره بازار بالا بره البته اینجا گپ های معاملاتی خود بسته کرده و دیگه هم بالاتر بره که ما بتونیم زیادتر از پیشش فایده های دیگه بازار هم بگیریم و این مثلا بازار که به کدام طرف روان میشه دیگه چیز خاص رو من دیدن نمیتونم فقط من یک اسپات خریده رو هستم و شما اگر ترجیحاً میخواین اسپات بخرین حتما در موردش یک بار بررسی داشته باشین و بعدش برین بخرین بازار خیلی قشنگ شده میتونه که روندش زیادتر سعودی شه و یک چیزی که اینجا اساسا سر و شانه که اینجا بگیریم ایتریوم میتونه که 1,500 شه زمان میشه که بازار خیلی واقعا وضعیت خراب شده باشه ولی به نظر من اینجا ببینین ما از ایتریوم یک روند سعودی رو میبینیم یک پول بک و پول بک دوم ببینین کف قبلی اینجا ببینین اینجا و اینجا شکستانده نشده و کف بلندتر بوده اینجا هم سقف بلندتر بوده پس به این مناسبه که اگر بازار بیا یک سقف بلندتر برای خود اینجا بسازه و کف پایینتر برای خود بالاتر اینجا بسازه به این مناسبه که روند میتونه که سعودی شود و بریم به طرف همون قیمت ایتی جدید و قیمت $4,000-5,000 آمریکایی اینجا بشکنن نمیره بالا و اگر ایتریوم گفتم اونجا بالا بره ما 80-90% میتونیم که از ایتریوم فایده بگیریم اگر در افغانستان هستین از صرافیایی که استفاده میکنین مثل صرافی بایننس استفاده بکنین اگر در افغانستان هستین اگر داخل اروپا یا هستین هم همچنان از بایننس میتونین استفاده بکنین به خاطر خرید و فروش و ارسال پول از بانکتون به صرافی و همچنان برعکسش اگر در افغانستان هستین و فیوچرز بازی میکنین زیاد بایننس خوب است اگر در اروپا هستین اجازه ندارین که فیوچرز بازی کنین و میخواین که بدون احراز هویت کسایی که معنی احراز هویت میفهمن که من در مورد چی صحبت میکنم شما میتونین تا 30 دانه بیت کوین داخل صرافی
وکس خرید فروش بکنین، ویدرا بکنین. لیمیت دارین، البته در اول کم است، $5000 روزانه لیمیت دارین و بعدش هم اگر شما زیادتر خرید فروش بکنین لیمیتتون بلندتر میره و میتونین که پول بیشتر را ویدرا و داخل صرافی داشته باشین. یعنی که پول وارد میشه، ترید میکنین، پول پس خارج میشه. اونجا اعراض هویت ندارین، شما آیدی کارت و پاسپورت نمیخواین، میتونین که اونجا ترید بکنین و این به نظر من یک چیز قشنگ است برای کسایی که در آمریکا و اروپا هستن و میخوان بدون از اینکه اعراض هویت بکنن برن ترید انجام بدن. کسایی که البته منظور ما فهمیدن اونا میفهمن که چرا باید از صرافی باید استفاده کنن و کسایی که اگه نفهمیدین برن صرافی بایننس استفاده بکنین، اعراض هویت بکنین که وایسی رو انجام بدین و بعدش برن این کارا رو انجام بدین. شب و روز خوب و خوش داشته باشین. الله نگهدار همه شما. اگر از ویدیو خوشتون اومد حتما لایک بکنین، سابسکرایب داشته باشین ما را و منتظر ویدیوهای بعدی باشین. الله حافظ، نگهدار همه شما.